Hello, dear friends. My name is Setare, and I want to use this opportunity to thank to everyone that subscribed my channel. اصلا نوبت اصلا خانم نوبت ایشون بود. مشکل نداره. آره. خانم ظرف کوچیک‌تر این ظرف سبزی شد. پنج تا ده تا بزن بذاری من بذاری این ده تا نیاز آره فرق نداره هر دو یکیه
کاسی یه ماه مخی نخر خره خر شما بیا تو برنامه کند ما با اجازه شما من میرم خونه اینا رفتم بگو میام برید پایین من بگرم میخوام برم پایین